امام ابو حنیفه رحمت الله علیه بسیار ویژگی های زیبا داشت، اما دو ویژگی از او که در بین تمام علمای سلف خیلی مشهور و معروف و تکان دهنده و خطرناک بود، این دو صفت خیلی خاص بود. اول، در عقیده توحید خیلی زیاد سختگیر و متوجه و دقیق. دوم، در تطبیق حدود الله و شریعت و جاری کردن نظام اسلامی. حتی می‌فرماید که در کشوری که 100% حدود الله موافق با قرآن و سنت و روش صحابه که در او تأخیر و تقدیم هیچ نباشه، اگر جاری نشد مردم باید نماز جمعه را نخوانند. گفتن امام صاحب نماز جمعه فرض الله متعال است، دیگه کسی اجازه نداره منع کنه، شما چرا مردم از نماز جمعه منع میکنید؟ گفت در مورد حدود الله 500 آیت است، اگر مردم به این 40-50 فرض عمل نمیکنند منکر یعنی حدود الله میباشه، نظام حدود الله را نمیپذیره، نفس و عقل و فکر خود به نظام حدود الله تسلیم نمیکنه، اینو به نماز خوندن مسلمان هم نیست. پس اگر مسلمان ها نمازهای 5 وقت میخونن و نماز جمعه رو میخونن، اینا تعهد بدن تا از این جمعه تا جمعه بعدی هر گناهی که از دست و پا و چشم و زبان ما سر میزنن که او ارتباط به حدود الله داره و تطبیق حدود و قصاص داره، یعنی مردم بیاین خود به شریعت تسلیم کنن که حدود بپذیرن. اگر نمیپذیرن، برای کسی که حدود نمیپذیره به 500 آیات قرآن مخالفت است، روز 150 بار نماز جمعه بخونه، یک ذره عبادتش قبول نشه، مسلمان نیست. این فکر و عقیده و سیاست و نظام سازی ابو حنیفه رحمه الله بوده. سبحان الله. امروز بسیار کسا خود به نماز و روزه و عبادت نسبت میکنن، ولی ما حنیفیستیم، جامعه جهانی ما رو به رسمیت نشناسه، کافر ما چی رقم کنیم، چی بخوریم؟ رازق اول خود ایمون نداره، رازق دوم جامعه بین الملل شده. اگه پاکستان طاغوت از ما ناراض چیکار میشه؟ اگه ایران طاغوت از ما ناراض چطور میشه؟ اینا در حقیقت هندوهای امام ابو حنیفه هستند، مسیحی‌ها و کاتولیک‌های امام ابو حنیفه هستند. اگر امام ابو حنیفه رحمت الله علیه زنده بشه، اول اینا رو زیر شمشیر خود مردار میکنه، چرا که اون عقیده نداشت. حتی به خلافتی که در وقتش بود برای خلیفه مسلمانان گفت که تو سنت صحابه رو جلو دنبال کردی، ما بس این هم به تو اعتراض دارم و در همین طور یک نظام که سنت صحابه رو کمی تأخیر و تقدیم کنه، من قاضی نمیباشم. امروز که مردم آیات مطلق قبول نمیکنه، جهاد و قتال و براءت و بیزاری و کفار نفع میکنه، برای کل کفار دنیا وعده میکنن که ما براتون امنیت میگیریم، ما هیچ کس اجازه نمیدیم برای شما بجنگید. اینا حقیقت در عقیده امام ابو حنیفه چی میشه؟ چی حساب میشه؟ این دوستی خدای ناراض. دیگه امام احمد حنبل رحمت الله علیه واقعیت از این مناقبی سلف سالم که بسیار خوشم میاد، من دانشمندا خیلی زیاد دوست دارم و ایمان انسان تازه میشه. امام احمد حنبل رحمت الله علیه امیر المؤمنین فی الحدیث، امام اهل سنت و الجماعه، حافظ 7 لک حدیث بود و هیچ یک از علمای وقتشون به اندازه اینها که در علم حدیث مهارت نداشتن. وقتی که اینا زندانی میشن، یک جماعه چند نفر از علما میای به نزد اینا میگه که امام صاحب لا یکلف الله نفسا الا وسعها، لا اکراه فی الدین. مردم نیاز به علم شما داره، به تدریس شما داره، به دعوت شما داره. خیر باشه به همین معتزله و به همین گروه فرقه باطله بگیم که قرآن مخلوق است، مشکل نیست، جبر و اکراه خود جایز است. امام احمد حنبل رحمت الله علیه فرمود قرآن نازل شدن قرآن تکمیل شد، نبی صلی الله علیه و سلم وفات کرده، وجود نداره که در کار ما دوباره وحی نازل شد، وحی تکمیل شده شریعت. اگر من این مصلحت قبول کنم، بگم که خیر باشه مردم به علم من نیاز دارم، میت یک مصلحت بکنم، شاید بعد از مرگ من لک‌ها مسلمانی پیدا بشه که او در تخصص و فهم درست نداشته باشه از اسلام و همین عمل غیر اسلامی و عمل باطل و مصلحت کفری که من نعوذ بالله به واسطه جان خود قبول بکنم و بیای برای من بگه که امام احمد نمیفهمید که تو میفهمی، بگی امام احمد رحمه الله میگه قرآن مخلوق است، من میگم مخلوق است. به این واسطه که کسی از این عمل من تقلید نکنه و کفر و ارتداد داخل نشه و ایمانش از بین نره، من اگر 100 بار شهید شون و زنده شون به رب کعبه سوگند است که نمیگم قرآن مخلوق است، میگم قرآن کلام الله است و امام احمد 100 بار قربانی کلام الله باشه. بزرگترین علمای صحابه شهید شدن، دین الله خلاص نشد، خراب نشد. امام احمد هم غلام صحابه است، او هم شهید شد.
اما علمای امروز چی میگن؟ والا حکومت دموکراسی که بود با من گزاره میکردن از بدبختای ترمیم دور از علمای حقانی. برای حکومت هم بسیار آدمای مخلص و دیندار به یک کار میکنن. قانون کفری، نظام کفری، اطاعت از کفار و اعمال زیباست. تهجد خون است، با تهجد جور مسلمان میگه. بازی نظامای دیگه که میگفتیم والله نظام اسلامی اومد، حکومت اسلامی اومد، تکبیر الله اکبر، ما از نظام اسلامی حمایت میکنیم. یک وقت میشنیم از رسولا که نظام اسلامی قانون طاغوتی ظاهرخوان میاره تطبیق میکنه، دموکراسی ظاهرخوان، این هم نتیجه چیز نظام اسلامی. دیگه چیز نظام اسلامی یک روز به مسکو سفر داره، یک روز به دوبه، یک روز به قطر، یک روز به آمریکا و هر روز پیش کفار زاری میکنه که چرا ما رو به بندگی قبول نمیکنید، که نشه ما رو به رسمیت نشناسید. حال دعوتگر خیلی باید متوجه باشه. وقت عزیز یک امتحان بزرگ برای علما و دعوتگرها خیلی خطرناک است که حق بگیم. چرا؟ که رسول الله صلی الله علیه و سلم در صحیح البخاری و مسلم در کتاب باب الفتح میفرماید علمای بدکردار، بد عمل، کسایی که حق میپوشن، هر روز لنگ حمام یک گروه، یک حزب، یک تنظیم میباشن. هر وقت علم و دانش و دعوت بر یک موتر آیلکس و بر یک موتر فورتینا، بر یک چند میل کلاشینکوف و بر یک چند تا تکبیر الله اکبر و بر یک چند کیسه برنج و بر یک چند پیسه در هم میفروشن. اینا قبل از یهود و نصارا در زمین سقر به بدترین جای جهنم انداخته میشن. الله متعال از اینا پرسان میکنه چرا حق نگفتی؟ و چنگل‌های آتشی به دهنشان انداخته میشه، گفته میشه چرا حق نگفتی؟ علما همونطور که فضیلت دارن، حیثیت دارن، امام مردم هستن، یک متر از مردم پیش هستن، در بیان حق هم باید از مردم پیش باشن، در عمل هم باید از مردم پیش باشن، در میدان جهاد و قتال و هجرت هم باید یک متر از مردم پیش باشن. بسیار کم علما دارن که در صف جهاد و قتال و رباط شهید شده باشن. اکثر بیچاره‌ها از کمپل مرده، یا به کرونا مرده، یا به مریضی ملاریا مرده، یا به چربی خون و کلسترول و فشار مرده. علمای حق صفاتشون صفات مثل صفات سلف صالحین هست. سلف صالحین، تابعین و تبع تابعین اینطور قربانی دادن، اینطور زحمت میکشن، اینطور کوشش میکنن. ما مکلف هستیم که حق بگیم. اول حق باید بشناسیم، حق به گروه نشناسیم، به بیرق نشناسیم، حق به اکثر نشناسیم، حق به جذبه نشناسیم، حق به شعور نه، حق به آیت بشناسیم، حق به سنت صحیح رسول الله صلی الله علیه و سلم بشناسیم، حق با عمل صحابه و تابعین بشناسیم. ما نباید عوام زده باشیم. هرچی که مردم عوام زیاد گفتن این حق است، هرچی که الله و رسول و دین گفتن این حق است. در برابر از او اگه تک تک شدیم، قربانی شدیم، شهید شدیم، اسیر شدیم، هر چی شدیم، اگر کارمون مخلصانه باشه الله متعال اجر بر ما میده. الله جل شانه به ما شما توفیق بده که ما حق دعوت